رزومه نداشته باشی یا همون CV رو نداشته باشی، هر چقدر حرفه‌ای باشی رفیق رد میشی. یا اپلای نکن، شاید از هر 100 نفر یه نفر بپذیرن. ما به یه دنیایی رسیدیم که باید بتونیم خوب خودمون رو پرزنت کنیم، خوب خودمون رو معرفی کنیم. بزرگترین مشکل خیلی از دوستانی که حتی با تجربه سالیان سال دارن تو سینما و تلویزیون کار میکنن، نداشتن CV یا همون رزومه حرفه‌ای هستش. یا اصلا بلد نیستن که رزومه رو بنویسن، اصلا نمیدونن که CV نوشتن چیه، یا اصلا نمیدونن که این آیا نیاز هست یا نه، یا این که شاید به غلط تو ذهنمون جا افتاده حتی اینی که آقا اصلا CV برای کارمنداست، مال ادارجات، مال ما نیستش. دوستان، خیلی از رفقای با تجربه همون حتی وقتی که میخوان تئوری با همون حرف بزنن نمیدونن که خودشون چجوری باید پرزنت کنن و خودشون رو معرفی کنن. آقا شما جای من حسین یزدی یا هر کس دیگه که قرار تیممو بزرگتر کنه و میخوام نیرو بگیرم. اتفاقا به عنوان مثال دیروز من استوری کرده بودم تو اینستاگرام که به تعداد محدودی نیاز داریم برای تکمیل تیممون. باورتون نمیشه 99.9% دوستانی که اپلای کرده بودن CV نداشتن. یعنی کی میکاپ من باید دونه دونه ازشون سوال میکرد، حتی اونایی که CV نداشتن تئوری هم نمیتونستن توضیح بدن. دونه دونه بعد میپرسید که آقا چند سال شما داری کار میکنی، آقا با چه طراحی کار کردی، چه فیلمی کار کردی، چه سریالی کار کردی، خارج از ایران کار کردی، داخل ایران کار کردی، زبان چی بلدی و کلی چیزهای دیگه که شما توی یه CV خیلی ساده میتونید بنویسید و توضیح بدین و اتفاقا حرفه‌ای بودنتون رو نشون میده. متاسفانه به غلط جا افتاده تو ذهن یه سری‌ها، شاید رزومه نوشتم و CV نوشتم زشته و من حسین یزدی هم رزومه نمیخوام. نه، اتفاقا این خودش نشونه حرفه‌ای بودن و پروفشنال بودن شماست. اتفاقا رو عدد قرارداداتون تاثیر داره، چون از نظر روانی توی ذهن کارفرمای شما کاملا لول اپ شدی و داری قراردادهای خوبم می‌نویسی. وقتی میگیم CV، از خیلی از دوستان میپرسیم، میگم آقا CV تون چیه، چی کارا کردیم؟ آقا من از سال 80 خورده فقط کار کردم. و یعنی چی؟ چیکار باید بکنیم؟ به نظر من بین این مسئله رو یه بار برای همیشه تمومش کنیم و بیایم با همدیگه این قضیه رو یاد بگیریم. CV نوشتن یه امر کاملا تخصصیه. من خودم یادم وقتی که برای ویزای این کشور میخواستم اقدام کنم که ویزای اقامتمو بگیرم، از یکی از کارشناسای خوب و خبره CV نویسی راهنمایی گرفتم، مشاوره گرفتم، مرحله به مرحله باش رفتیم جلو و CVمون تکمیل کردم. چون خودش یه تخصص کاملا حرفه‌ایه که کجا رو تو کدوم پاراگراف چی باید بنویسیم. شما حتی همین الان اگه گوگل رو واکنین نگاه کنین، کلی تمپلیت CV نویسی، یا توی پنترست برین کلی تمپلیت هستش. بهتون پیشنهاد نمی‌کنم که از اینا استفاده کنید، یا سایت‌های اومده جدیدن که واسهتون CV تهیه می‌کنه. اینا اصولا مال کارمنداست، واقعا مال شرکتاست و شما میتونید فقط از اونها یه الهامی بگیرین و با آموزشی که توی این کلیپ من دارم بهتون میدم شخصی سازیش کنید و یه CV جامع و کاملی داشته باشین. خیلی به کارتون میاد. واقعا منم انسانم دیگه، یادم نیست 3 سال پیش تو چه سریالی کار کردم، 4 سال پیش تو چه فیلمی کار کردم و وقتی که خودتو پرزنت کنی سخت میشه برات. امیدوارم تا اینجای کلیپ متوجه منظورم شده باشی که چرا CV اینقدر مهم و حیاتیه. بیایم بریم با هم دیگه در مورد CV بیشتر صحبت کنیم. CV از چندین بخش مختلف تشکیل شده، چند تا پاراگراف مختلف داره. اولین پاراگرافی که میتونه داشته باشه و واسش در نظر بگیرین بریف هیستوریه. این بریف هیستوری چیه؟ بریف هیستوری میشه یه بخشی از داستان زندگی و فعالیت کاری شما، زندگی کاریتون. آقا من حسین یزدی هستم، از سال فلان کارمو شروع کردم پیش اساتید محترم فلان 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 و یه توضیح مختصر مفید در حد یک پاراگراف، 2 پاراگراف در مورد خودتون تو بریف هیستوری می‌نویسین و که این آدم بدونه اصلا با کی داره صحبت میکنه، طرف مقابل شما یا اون کارفرمای شما بدونه که با کی داره صحبت میکنه، کی طرف حسابشه. و توی قسمت بعدی شما اگه نگاه کنین تو همین بریف هیستوری من داریم میبینین سمت چپش یه جدولی گذاشتم و مشخصات فردی و راههای ارتباطی رو گذاشتم. سوشیال مدیامو گذاشتم، شماره واتساپ همو گذاشتم، آدرس ایمیل خیلی مهمه چون کشور خارجی واقعا آدرس ایمیل دست راست شماست، با هیچ چیز دیگه ای کار ندارم. آدرس ایمیلمو گذاشتم، آدرس پورتفولیومو گذاشتم، مهارت‌های شخصیمو گذاشتم توی یک CV حرفه‌ای. این مهارت‌های شخصی خیلی تاثیرگذاره. شما میایین با یه مجری گریمی هموزن خودتون با تجربه خودتون
دقیقا برابر میشین. حالا اینی که کدوم یکیتون انتخاب بشین برای اون تیم بسته به اون پروژه به مهارت‌های شخصیتون ربط داره، که توی مثلا میگم یه مجری گیریم هستش 10 سال داره کار میکنه ریش چسبونه، دقیقاً این یکی هم همینطور، ولی این یکی فتوشاپ هم بلده، این خودش شد یه مهارت شخصی، هرکات هم بلده، این خودش شد یه مهارت شخصی و خیلی چیزای دیگه داریم میبینین توی عکسی که براتون گذاشتم. پس این سمت چپ هم مهارت‌های شخصیتون و مشخصاتی که گفتم رو پر میکنین. توی صفحه بعدیش یه جدول شما تهیه میکنید، شروع میکنه از کارهای تصویریتون. من اینجوری بهتون پیشنهاد میکنم که اولم از فیلم و کارهای حرفه‌ایتون شروع میکنید. یه جدول درست میکنید که چند تا ستون داره. ستون اول که ردیفشه اصلا بذارین نذارین هم مهم نیستش. بعد اسم کارتون رو مینویسین، سال تولید کارتون رو مینویسین، تهیه کننده و کارگردان کارتون رو مینویسین، سمت کارتون رو مینویسین و شما تو اونجا چی کاره بودین. شما مجری گریم بودین، دستیار گریم بودین و طراح گریم بودین. این فیلد میشه برای فیلم شما. هر چند تا کار که کردین به ترتیب بنویسین، که بازم پیشنهاد میکنم توی ترتیب نوشتنتون کارهای جدیدترتون بالا قرار بگیره. هرچی که میرین پایینتر کارهای سال قبلتون بنویسین، یعنی کارهای جدیدتون همه بالاتر باشه. عین همون جدول رو کپی میکنی میاری پایینتر، در مورد سریال ها مینویسی، کپی میکنی در مورد تلفیلم ها مینویسی، کپی میکنی در مورد تئاتری که اجرا کردی، کپی میکنی در مورد تیزرهایی که ساختی و ویدیو کلیپ هایی که کار کردی. جدول بعدی که ما باش کار داریم، یعنی تو اونا دیگه زیاد وای نسرم چون دقیقاً مثل همون توضیحات فیلم رو باید داخلش بنویسی. جدول بعدی که ما بهش نیاز داریم، اگه سرتیفیکیتی گرفتی، اگه کلاسی رفتی، دانشگاهی رفتی، مدرکی داری، هر مدرکی داری، فکر نکن که مثلا مدرکی از آموزشگاه گرفتیم به دردتون نمیخوره، حتما بعد مدرک معتبر باشه. نه، هر مدرکی که گرفتین فکر میکنین که میتونین از خودتون با اون مدرک دفاع کنین، حتما مدرک رو مینویسین، مشخصات مدرکتون رو تو چه سالی، از چه آموزشگاهی، از چه شخصی و با چه فیلدی اینو گرفتین، با چه تیتر کاری این سرتیفیکیت رو گرفتین. سرتیفیکیتاتون رو مینویسین، میایم پایینتر. اگه جایزه‌ای گرفتین شما در هر پروژه، چه فیلم، چه جشنواره بوده، چه سریال، تو هر فیلدی شما چه جایزه تو دانشگاه حتی گرفتین به عنوان پروژه برتر دانشجویی، هر جایزه‌ای که گرفتین تو جدول بعدیش نوشته میشه. و وقتی که میایم پایینتر همون مهارتایی که اول صحبت کردم، مهارت‌های فردی، دقیقاً یه دونه چارت می‌نویسین، مهارت‌های فردیتون می‌نویسین. حتی من میخوام بهتون بگم، من چون خودم قبل از اینکه بخوام گیریمور بشم مارکت سازی کار می‌کردم، من خودم توی مهارت‌های شخصی اسکیلام مارکت سازی هم نوشتم، فتوشاپ نوشتم. بنویسین که مهارت شخصی غیر از اینا دیگه چیا بلدین غیر از گیریم. مثلا مارکت سازی مثال زدم، مثل مارکت سازی، فتوشاپ، پریمیر، ادیت، کانتنت بانکر و به خودتون گرید بدین. از 1 تا 10 مثلا 10 تا ستاره بذارین. آقا فتوشاپ من از 1 تا 10 9 تا ستاره رو رنگی میکنین، یکیش روشن میمونه. متوجه شدین؟ به خودتون گرید بدین که چقدر، یا بنویسین که آقا عالی، معمولی، نرمال، بیسیک و هر چیزی که دیگه. اینا دیگه شخصیه، ولی حتما این اسکیلاتون رو بنویسین. و چارت بعدی که ما بهش خیلی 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 نیاز داریم اگه میخواد خارج از کشور کار کنین که لنگویج و زبان شماست. تو چارت زبان شما باید بنویسین که چه زبانهایی رو تسلط دارید. حتی اگه میتونید فقط در حد سلام علیک، در حد گذر زندگی انگلیسی صحبت کنید، انگلیسی رو بنویسین، ولی بنویسین بیسیک، یعنی هر زبانی که بلدین ولی سعی کنین ریل و واقعی بنویسین. اگه نمیتونی، واقعا متوجه نمیشی انگلیسی رو و نمیتونی گذر زندگی کنی، اصلا ننویسی خیلی بهتره، چون خیلی تاثیر داره توی پرزنت شما. پس زبانم بهتون گفتم. و در انتهای سی وی حرفه‌ای، چیزی که جاش تو همه سی وی هایی که حتی دوستانی که سی وی فرستادن من دیدم خالیه، ریفرنس سی وی. اوکی، شما همه اینا رو نوشتی، چه ریفرنسی دارید؟ خود ما اصولا توی پروژه ها مثلا میگم میاد میگه که آقا من میخوام با شما کار کنم، میگی با کی کار کردی؟ میگه مثلا با داریوش سالاییان. شک نکنی که من فردا صبح اولین کاری که میکنم از داریوش سوال میکنم، آقای فلانی بوده، چجوری بوده، راضی بودی یا نبودی؟ یعنی که یه گارانتی و مهر میگیرم از این طراحی که کار کردی. شما 3 تا ریفرنس می‌نویسی. اگه مثلا میگم با طراح آقای ایکس ایگرگ کار کردی، ریفرنس تو بنویس که راحت بتونیم اپروو کنیم. چون شما این سی وی رو یعنی داری میگی که من واقعا کاملا خالصانه اینو نوشتم، اصلا دروغی توش ندارم. اوکی، ما هم به شما احترام میذاریم و قبول میکنیم،
ولی شما هم به تفکر من احترام بذارین که منم حق دارم که یه ذره بیشتر در موردتون بدونم یا اون شرکت حق داره بیشتر در مورد شما بدونه. پس چند تا ریفرنس می‌نویسی، 3 تا 4 تا بسته، یعنی نمیخواد زیادم بنویسی، 4 تا اسم طراح یا تهیه کننده یا کارگردان، کسایی که اسم دارن. حالا هر چی ریفرنساتون قدرتمندتر باشه سی وی شما قدرتمندتر میشه. مثلا میخوام بگم تو ریفرنس خود من یکی از کارگردانایی که تو خاورمیانه تو فیلم و سریالاش اصولا هر سال داره جایزه‌های اول جشنواره‌ها رو میبره. خب این نفر اولین تهیه کننده که قدرترین فیلم‌های سینمایی سریال‌ها رو داره خاورمیانه میسازه. وقتی که این ریفرنس رو یه نفر میبینه زیر سی وی من، اصلا دیگه شاید خودش روش نشه به اون کارگردان زنگ بزنه، ولی من شماره‌اش هم گذاشتم، دوست داری ازش بپرسی که این کارا چیه، کاملا بهت توضیح میده. این میشه یه فیلد کامل سی وی نوشتن. امیدوارم که منظورمو کاملا متوجه شده باشین. اصلا نگران نباشین، خجالت نکشین. این به غلط توی ذهن ما جا افتاده که آقا ما اگه سی وی بنویسیم یا آدم آماتور دیده میشیم. نه، اتفاقا کاملا حرفه‌ای دیده میشید و امیدوارم که این مطلب به کارتون بیاد و دوستش داشته باشین. کامنت یادتون نره، اگه نظر خاصی دارین، تجربه خاصی دارین برام بزنین، لایک هم کنین، سابسکرایب کن، زنگوله رو هم بزن که به ویدیوهای بعدی رو دست ندید. بریم برای